دوستان برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل شما رو خوش آمدید میگم. این ما هستیم در تیم دغدغ رود اور اینجا گفتم یک چیزا تیار کنم کم ولاگ زنجیره که این است تیم دغدغ رود اور این لالا جان کاکڑ پلازا. اینجا دکانای چوٹ است، چپلی است اور این است مچ فوتویر. چه اول ٹھیک ٹھاک جور هستین؟ دکان شماه برار؟ حمیدیه. خوازو برار هستن. شما چی کار دارید؟ ما دکان رویم. خب روی دکان چپلیه شما؟ آه. خب چطور کاروبار کسا زید پیش کار مار شد که نشد؟ شکر خدا است. گزاره کرده. گزاره شد. این چطور تیر شد؟ خوب بود، بد نبود. خب دخانه تیر کردین، دمنه ملا تیر کردین دیگه. چکرا مکراخ نبود، تمام چیز بند بود. فقط باید ملا بود. خب صحیح جور باشین، خوش باشین. السلام علیکم. علیکم شمال برار. شمال برار. خیر خیریت ٹھیک ٹھاک ہیں. جان شما جوره. خدا خود بتا برابره. گذشته عید مبارک. عید شما مبارک. عید قدیرم که تیر شد مبارک. عید شما مبارک. چطور بود عید کاروبار شما برار؟ با شکر بود یار خونه کاروبار خونه من بعدم خدای شکر آدم بعد دارال شکر بکشه ٹھیک ٹھاک است. گزاره والا بود. گزاره بودن. گزاره بودن. اور عید چطور تیر شد سرجی؟ بس خوب بود. کجا رفتین چیکار کردین؟ کجا جای رفته شمین خانه خانه. خب کجا بوده دیالات. دیالات هن؟ پترول هم که شارت. پترول هم شارت. علی کی هستم گران 300 امروز 79 روپیه لیتر بود. نه 379. 379. والله مو تا 430 تا 500 من دختر. علی طرف. خب اینی دکان شما هن؟ آنی دکان شما. صحیح. دوستا اینی است MH فوتویر. ठीक है ना. बोट मोट चपली दकार बुत यानी दुकान बिरार मोस्ता और स्खोत खुरा कौम खुरा प्रमोट किन कारोबार शिरा अभी दी पैसे खुर बेगाना न दिन बरादरा कोई कैसा दुकानी دي مجموعة بس ماتريال انا ما يشوفها. ماتريال ها؟ ماتريال يعني شو كور مو ماتريال. خب این دکان از اگناستا سامان ماتریال که دبله چوٹ استعمال بشه. چوٹ جور کدو کسته. جور باشین سر. مهربانی خوش باشین. اور دوستا اینیم دکانای چیزا تیار میشه اینجی چولا مولا کسته نه. اینیم کسا دکان یک برار از ماستا اور نو डिज़ाइन चपलियाँ چطور دید خریداری چطور شد برادر دکانداری؟ والا شکر بود دیگه دینا کاروبار نموندار بازم یک شب آخری دیگه کم راش را دیگه خب باز دکان شما خوبه که دبرو دبله رود است نه؟ دبله مارکت خوبی سر درون فرق میشه دیگه مردم در مارکت نه بله رود بازم کم تر منی مارکت کلا سودا نہیں ہے نا میره مارکت که مردم گیا درون کی بور علمی دبرو سیل کو هیچ طور تر شد برار الحمدلله شکر الحمدلله خوب دخانه تیر شدن دخانه تیر شد دیگه باز دیگه برو تمام بند بود دیگه خب دیم هم نرفتین نه وا دیم نموره ما اونش خانه خب صحیح چلو خدا برکت بده برار در دکان کاروبار شما صحت تندرستی مست چسته دیگه صحت تندرستی بده خدا شما را کاروبار شما رست کنه از تمام برارای از مور کسا کاروبار شما خدا رست کنه دوستا اینی دکان ذکر نام شما ساتھی عبدالرشید رشیدن
عبدالرشید آه. من نظر نام رشید بسیار کم شنیدم. کم است هم زیاد یک دکای دیگه خب خب عبدالرشید حسین علی حسن این نام زیاد است. این عبدالرشید که اصلا بسیار کم. کم ما دو سه آدم را عبدالرشید نام شنیدم. مام که اصلا همزی کم چیزا شدم که یاری عبدالرشید دو دفعه شما پرسان کردم. جور باشین عبدالرشید برار. جور باشین خوش آمدید. خوش باشین. دوستا اینجام که است این برار رزمو یک دکان شده میتیم دغ گلی که سه گفته میشه. اینجا دکان از نام است این سر که نو دیزاین چپلیا اور دکار شنا خو اینجام باین اور پیسه خور بیگانه نکن. سلام علیکم صاحب. چی حال سر خوب هستین؟ نام شما سر جی؟ نام مهدی. مهدی صاحب. چی حال خوب هستین؟ موقع ای چطور شد کاروبار شما سر؟ بس خوب شد شکر الحمدلله. خب اور ای چطور تیر شد؟ ایدم خوب تیر شد. صحیح. پیسه نان مان دال بچاو شد که نشد دمی عید بس کیسه؟ خوب شد دیگه شکر. خب نام محتاجی بور است. از محتاجی بوری نمی بسیار کلان گابا که خدا روزی هر کس را برابر بیده که کس محتاجی کس نشنه. صحیح نه محتاج ازیدیست نشنه که طرفی کس سل کنه که وای کس مر بیده. دیگه انمو بهتره که آدم تا که زنده دسپایی بزنه اور از زور بازوی خود نان پیدا کنه. چطور سر؟ خوش باشین خدا شما نگاه کنه سر. اور دوستا امروز چونکه اتوار است اور بسیاری دکانا بنده یا خود اول کاروبار هم پس خوب نیه چندان دیگه اینی شما نشون دم درو دیگه تمام دکانا اون اینجی واز است اینجی واز است الطاف شوز واز است اور चावल छोले वाला है दिगा यूनियन बादशाह खान चौक बिजली دوستا د هیدری مارکیٹ ما آمدم اینجا یک دکان که است اور از یک نام پرسانم که اید از چطور تیر شد. السلام علیکم برار. السلام علیکم. خوب هستین برار؟ بخیرین. جان شما جوره بخیرین. بخیرین. اید چطور تیر شد برار؟ خدا را شکر خوب تیر شد. شما اینجا دکان دارین؟ نه ما یک رفیق ما دکان از ما یک تیم چای میخوریم. چای میخورین. برای خوردو ماین خوراندو نماین. کوی نمونین که بیا یار تو. نه بخاطر کی سیٹ دیگه دکاندار. خب صحیح. شما چطور برار؟ السلام علیکم. خوبی بخیر. جان شما جوره. سرجی ٹھیک ٹھاک هستین؟ شما چیز کارین سرجی کاروبار وغیره؟ من کار چودم. خب دکان شما ما اینجا؟ دکان ما اینجا. خب در کجا است؟ دکان ما رود ناصر آباد. رود ناصر آباد. چطور بود کاروبار شما سر؟ خوبه شکر. خوب شکر. اور این چطور تیر شد سر؟ خوب تیر شد. در خاص نبود خوب تیر شد. خب گزاره والا بود. چی رنگ تیر کردین روزی درا؟ روزی ده اول روزی خدا خو تیر کردی. ماشاءالله خوب خواهم دارین از خواهم بخریم قرضدار است. قرضدار بوده یعنی. خب دینا روزی ده خوب بله گید گوشه گشتی. خانه فامیلیا رشته دارا تمام. صحیح. سیمه دام متوسط خانه والا رفته. خب. چرنه دیگه است پس دکاندارسن کاروبار خنده. مو بیکار گید گشتری خالی رودار پیماشونی. صحیح. این روز مشتری بازار. خب. به قدرت چکر رفته. آن. جنارود رفته. صحیح. خب. چیز الاباس بود. عباسی هتل رفته چشم جنار خورده. چیز خوردین؟ نهاری خوردی. واه یادی کراچی تازه کردین شما نهاری. خوب نهاری بود. خب نام شما سرجی؟ نام عبدالحسین. عبدالحسین برار مهربانی بسیار جور باشین. سلامت باشین. سرجی السلام علیکم. علیکم سلام. شما چطور سر؟ این دکان شماه؟ بله دکان. شما رمزی خاطر سیٹ گفته که شما اینا چای میدین؟ والا دیگه همین چای گاهی وقت مخوریم. خب. والا. چطور بود سرجی؟ اید چطور تیر شد؟ شوا اید کاروبار چطور بود؟ ما برای تمام ببیننده تو دوستای تو را سلام عرض می‌کنم. جور باشید. دیگه اید کاستا خوب بود که گزاره بود دیگه چون که ما خو زیاد مال نداشتیم. خب.
دیگه کم توم گفته مردم که کاربار بود خوب بود شکر بود نان دال بور شد نان دال بود یا پیسه گوشت گوسفند بور شد؟ نه شکر مطلب گوشت گوسفند نمیشه در پاکستان نمیشه گوشت گوسفند نکجایه خب همین پیسه دال مال شد ویسه اینجا در میزانچوک خوب گوشت ارزان میلام شد ولا میتونستین گرفته از اینجا کیلوی کیلوی 1200 روپیه گوشت گوشت ندارم خب شوقی گوشت زینش میزان چوکالار ندارم صحیح علاوه دکان چیز کارین سر جی دیگه صرف می مصرفیات دکان است خب دیگه ایگو شوق موق کسته شیندم شما هایکینگ هم مونین سر یک شوقی هایکینگ دارم خب دیگه دنامی پاک ادونچر 1000 کلاب پاک ادونچر 1000 کلاب دیگه مو کسته چنل مویا خب دیگه میتر گفته مردم کی چیز مونی دیگه ای چپلیا کدام کدام است سر جی جلبلی هر قسم استانی کشیدای است خب یعنی کشیدای دیگه ای کدام چپلیا ای کسته سایزوانی دبل گیره خب دبل گیره قیمت از نه چند سر قیمت از نه تقریبا 7,500 پیاس هفته نیم هزار صحیح ایگلا تمام قیمت های هفته نیم هزار سر یه نهش تقریبا 8000 پیا خب او کم گرانه پنسه گرانه چون که لیزمو گرانه خب صحیح اور ای کدام است ای کسته دنامی نوروزیه خب نوروزی مشهور دنامی گلشه بودال ماشاءالله نوروزی صاحب کامیاب شده دیگه دنام نوروزیه آن صحیح دیگه مو خب میتر می ای ساده شیه صحیح ای دشنده اینا تقریبا 3,900 سیونی مزار 3,900 صحیح بسیار چلو جنجوری باشه تمام کده بدمزه ماره می بود که ایدا کسته چندان خوب نگذشت به خاطر که گرد گوشه تمام بند بود دیگه ترید بود موره جای نشت که مو بوری صحیح طرف نورود یا طرف زیارت یا طرف گو طرف مو گای وقت برم شدی دیگه این مار نشد صحیح به هر حال جور باشید سلام جان شما جور باشه انشالله باز همون روزا مایا انشالله اول از خدا ناامید نیم و از خدای خوب امید داره که باز همون روزا واپس مایا همو چکرایا همو پیکنیکایا همو کڑائی گوشت همو بریانی همو کبابایا جانجوری باشه فقط سلامت باش جور باشه دوستا دکان این چیزا را این دکان زیگنا است نیو پاک شوز دمنه هدری مارکت دیگه ویدیو رم کسا منجی اند منم امید دم که این ویدیو از ما کسا خوش مایا انشالله دیگه چینل از ما رو تر سپورت کتا بوریم برادرها که ما دوست شما هستم برار شما هستم شما که اگر برار خورا دوست خود سپورت نکنین کیر مونین سپورت دیگه خوش باشین برادرها در هر جای هر کنج دنیا که شما زندگی مونین خدا تمام شما نگاه کنه سلامت باشین سلیم برادر سلام علیکم چی حال بخیر آقا جوری کاروبار چطور بود؟ کاروبار خوبه شکر اور این چطور تیر شد سلیم صاحب؟ دیده باشی خاله جایی نیه چیکار کنن جایی نیه؟ جایی نیه دیم خواسته یار دیم خو نزدیک از ما است دیگه چیه اونجا؟ خب این چیز یک بار همونجا گوشت مرغ گرفته و کڑائی ملائی تیار کو یا کباب تیار کو آره بور گوشت مرغ دی آقا کدی جی اندوال خو جی مو شوخی مو چکر والا یا آقا جای چکر نیه خب دیگه بوری صحیح این بوده امو تره چکرار رایش بند است پترول گران است آدم امیر سوچ نکرد ما برم تو کجا برم پترول هم بلاده پاشی 379 امروز ملاو شد یار چند چونه آقا خبری کی بوری جای واز باش آدم مونه رنگا مونه صحیح دیگه نیه دیگه آقا جان یه میترن آره دوستان اینجی در دکان سلیم برار کسته یک काकोम शिश्ता हमने सोचा कि इनके साथ भी थोड़ा ईद के बारे में और इस हालवाल करें कि इनका ईद कैसा गुजरा है इस बार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप यार? आपका नाम? फतेह मोहम्मद। फतेह मोहम्मद साहब, आपका ईद कैसा गुजरा भाई इस बार? अच्छा गुजरा। अच्छा, कहीं चक्कर मकर पे गए आपके? नहीं चक्कर तो आजकल हालात सही नहीं है, महंगाई है, इसमें बस घर पर गुजर जाए ये अच्छी बात है। अच्छा, घर में गुजारा आपने? जी। कुर्बानी वगैरह किया कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या काटा आपने? दुम्बे। दुम्बे काटे? कितने दुम्बे? 3। अच्छा, ठीक, बहुत शुक्रिया आपका, खुश रहें।
गालावाला तक पकड़ा दोस्ता वीडियो रमीन जी एंड मुनुम उम्मीद दूँ कि वीडियो खुश मुमाए इंशाल्लाह एनिमी तो लाइक और सपोर्ट करता बोर चैनल हमारा काजिम ब्लॉग्स रहा खानाबाद की सर मेहरबानी शुरू दोस्ता